با من میشین 5 تا صندوق عقب بزن. آقا کجا؟ اصلا هر جا من میگم نه. چون خدا یه جا بریم سرد نباشه. من به خاطر تو جنگلم آتیش میزنم. بچه نفته بیار. ویلا کن من، خرج کن من، آدم من، ویلا جنگل من. دادا ویلا داری؟ یه ویلا دارم نوساز. قربون دستت همینو بده به ما، بچه‌ها رو نو بودن خیلی حساسن. تهرونی هستی؟ آره عزیزم. پشتم بیا. بفرما از زمین ویلای نوساز. نفهمیدم. عزیزم نو ساز هنوز ساخته نشده. من نگفتی بچه‌ها رو نو بودن حساسه. آجی این دیگه خیلی نوه، میشه لطفا پول ما رو پس بدین؟ بگو بار اول تیم شمال. یا حضرت تبا. ای بابا سگای بلگیری که دیشو تا تو ویلای من این استوری میذاری داداش به ما نمیرسه. دیشو تو استوری یه زغال کم شده رو فرش. منم کارت ملی یه جوری ور میدم که بره تو عرش. آجی گو خورد ببخشش. تو هم روش. آقا کلبه داری سوئیسی؟ چجوری پیدا کردی؟ خیلی پلیسی. سلام عزیزم، اومدیم برای ویلا که رزرو کردیم. قربونت بفرما عزیزم. من رسانه گفتم از ویلا گرفتم. گفتم روبرو ویلا گرفتم. ما خود تو جاباما سفارش دادیم اینو. سایت ما فرق کنه زده 2-3 جا با ما. حالا رفتی یه جدی اشتباهی به ماشه. صحیح. میگم یه عکسایی که برای ما فرستادی ویلاش کو؟ اینا بفرما. مرد حساب میشه؟ والا عکس روز اولشه. الان زن کدومتون مثل روز عروسیشه؟ اما خب همه اول کار میگفتی. حالا الان یادم اومده. آقا خسته نباشید. قربونه. ما 4 تا مجرد می ویلا می‌خواستیم. شما 4 تا مجرد نیستین، مجرمی. کی شما راه داده تو شمال؟ اسی زنگ بزن 115 آقا اصلا تو نمی‌دونی که بازار بزن مرد حسابی. سلام آقا خسته نباشید. خوبی برار. ما 2 تا ماشینمون 11 تا دادم مجرد. ویلا می‌خوایم با جکوزی. جک چه گوزی؟ ورود حیوانات خانگی با شلوار یکیدن ممنوع. کو شلوار کو حیوان. یه دسته جمعی تو آینه واسه نگاه خودتون کنین. نمیدونم چرا اومدیم تو ارتفاع سرم گیج میره. مال احترام زیادیه. خونه خوب با قیمت خوب دادیم سر گیج رفت. والله راست بگی. عزیزم دست ما هم خونی دست شرکت ما هر روز 1000 تا خونه داریم میدیم اجاره. یکیش مثل شاکینی. صحیح.